یکی از کارهای دشمن اینه، یک کاری رو در یه نقطه‌ای شروع میکنه با سر و صدا، برای اینکه همه توجهات به اون نقطه جلب بشه، بعد یه کار اصلی رو که میخواد انجام بده انجام میده، حواسا همه به اون طرف هست، به این طرف حواس نیست. باید حواس هممون جمع باشه، به خصوص مسئولین کشور به اطراف کشور، به داخل کشور، به بیرون کشور، به همه اطراف باید توجه کنن. برای ما اطراف کشور هم مهمه، برای ما هم منطقه غرب آسیا مهمه، هم منطقه قفقاز مهمه، هم مناطق شرقی ما مهمه، اینا همش مهمه. حواس ما به همه اینا باید باشه. دشمن چه کار میخواد بکنه؟ همه تو این زمینه‌ها بایستی تلاش کنن. و حالا اینم یه نکته است که به خصوص در وقتی که جام جهانی هست برای بنده فهرست کردن کارهایی رو که در جام جهانی‌های دوره‌های مختلف انجام گرفته که از غافلگیری، چون همه در دوران جام جهانی همه چشم‌ها در دنیا به جام جهانی است دیگه، چند هفته هم طول میکشه، از این غفلت جهانی خیلی استفاده میکنن، یه کاری رو انجام میدن.